سلام دوستان، روزتون بخیر. امروز میخوایم با هم دیگه این شلوار خیلی خوشگل، خیلی راحت رو در عرض 8 دقیقه بدوزیم. بریم با هم دیگه ببینیم چطوری شروع کنیم برای سایزهای مختلف برش بزنیم و چطوری دوختش رو به سادگی، حتی اگه خیاطی هم بلد نباشین، بتونید انجام بدید. برای شروع کار بچه‌ها من اومدم پارچم رو با عرض 150 4 لاکن، جنس پارچم هم نخیه، میزان پارچم هم 2 متر و نیم. با اندازه هایی که گفتم نسبت به سایزتون میتونید داخل بشین و یه خط رسم بکنید. بلندی فاقتون رو هم بر اساس اندازه سایزتون به اضافه 7 سانت. این 7 سانت رو بعداً بچه‌ها می‌خوایم برگردونیم و کش از داخلش رد بکنیم. این هم اندازه دور باسنتونه. ببینید به اندازه‌ای که لازم هست بر اساس سایزتون میتونید داخل بشین. این خط رو میکشم و بعد این خط پایین رو برش عمود میکنم و میخوام فاقم رو رسم بکنم. برای رسم فاقم از این خط 10 سانت میام بالا و گردی فاقم رو به این حالت رسمش میکنم. بعد به اندازه بچه 8 سانت میام پایین، یعنی از قسمت فاق شلوار 8 سانت میام پایین. چرا؟ چون درست چین هامو نمیخوام به فاق وصل کنم، یه ذره پایین تر از فاق در نظر میگیرم که بتونم چینامو وصل کنم. ببینید از اینجا شروع میکنم برش زدن و من بر اساس اندازه های خودم در نظر گرفتم. شما هم بر اساس اندازه های خودتون. اگر اندازه‌تون توی 1/4 پارچه جواب نمیداد بهتون گفتم باید توی 1/2 2 بار برش بزنید. خیلی خب، وقتی که باز بکنید یک سمت کارتون میشه فاق جلو، یک سمت کارتون میشه فاق پشت. اون سمتی که فاق جلوی شماست، خب فاق جلو بچه همیشه کوتاه‌تره. 4 سانت بیایید پایین و به وسط کمرتون به این قسمت وصل بکنید. الان کار من دولایه، سمت راستم میشه فاق پشت، سمت چپم میشه فاق جلو. به این حالت این مقدار اضافه رو کم کردم. نکته مهمی که باید رعایت بکنید اینه که چون من برش افقی زدم توی کارم، توی قسمت پایین تر از فاقم، برای اینکه کشیدگی ایجاد نشه، ببینید باز دوباره کارم رو 4 لا کردم همینجور که میبینید. میام از قسمت پایینه برشم، از داخل قسمت فاقم 1 سانت و از قسمت پهلوم 1 سانت میرم بالا، به وسط کار 0 میکنم. یعنی در اصل قسمت برش افقیم رو یه ذره هلالش کرد. این باعث میشه که بچه‌ها کشیدگی ایجاد نشه. برای تیکه های چین من به 6 تا تیکه احتیاج دارم. من به 6 تا تیکه 30 سانتی احتیاج دارم. یعنی باز همونجور که پارچم 4 لایه 30 سانتی متر میام پایین و برش میزنم. این تعداد تیکه ها بر اساس چینی که من میخوام بدم. ببینید من برای هر لنگه شلوارم 3 تا تیکه از این چینا لازم دارم که تو ردیف اول 1 تیکه رو بردارم چین بدم و به قسمت فاق وصل کنم. توی ردیف دوم 2 تا تیکه از این تیکه های 30 سانتی رو به هم بدوزم، چین بدم و به اون تیکه بالایی وصل کنم. پس هر لنگه به 3 تا تیکه از این تیکه های 30 سانتی احتیاج داره. در کل 6 تا تیکه. شما میتونید میزان چین پارچتون رو بچه‌ها بیشتر، شلوارتون بیشتر هم بکنید، ولی من با همین اندازه کافیه. دور تا دور کار رو اول سردوز میکنم، بعدش میبرم کارم رو چین میدم. من از پایه چین استفاده کردم، تقریبا 2 برابر چین میخوره، ولی شما اگر که بخواید میتونید یه دوخت ساده بزنید و با دست چین بدین اگر که پایه چین ندارین. اگه پایه چین داشته باشین که بر اساس تنظیم کشش نخش میزان چینش تغییر میکنه. اگر بیشتر خواستین چین بدین کشش نخ رو بیشتر میکنید، کمتر خواستین چین بدین کشش نخ رو کمتر بکنین میزان چینش کمتر میشه. ببینید من الان چین دادم و میام یکی از قسمت ها رو میذارم کنار، چون هر کدوم از این قسمت ها برای یه لنگه پاچه شلوار منه دیگه. خط پهلوی من ببینید درز نداره و اون قسمتی که چین دادم، یعنی 1 تیکه از اون 6 تا تیکه‌ای که لازم دارم رو چین دادم و به این حالت ببینید از این خط به این خط وصل میکنم، یعنی از فاق پشت به سمت فاق جلو میبرم با چرخ. این رو هم میدوزم و بعد میرم سراغ تیکه دوم. موقعی هم که دارید دوخت میزنین بهتره که بچه‌ها اون قسمتی که چین دادین به سمت روی کارتون باشه. به این حالت اگر که چین به سمت بالا باشه، اگر جایی هم ببینید که چین کم و زیاد شده، میتونید خیلی راحت با دستتون تنظیمش بکنید. خب
بعد میرم 2 تا تیکه دوم و سوم رو باز میارم. اول اینا دیگه بینش درز میخوره دیگه، چون 2 تا تیکه است. اول درزش رو میدوزم، بعد از اینکه درزش رو دوختم باز میرم این قسمت رو، یعنی الان تقریبا 3 متره، این رو دوباره چین میدم. به چند اندازه این دفعه بعد چین بدم؟ به اندازه‌ای که دوباره میخوام بچه‌ها وصلش بکنم به تیکه اول، یعنی انقدر باید چین بخوره که اندازه تیکه اولی که من الان وصلش کردم باشه. باز دوباره اون رو چین میدم و به این تیکه اول وصل میکنم. ببینید از این یک لنگه شلوار من آماده است. میرم خط داخل پاش رو ببینید دوخت میزنم. حتما حواستون باشه وقتی خط داخل پا رو دوخت میزنید درزها کنار هم دیگه قرار بگیره. حالا موقعیت فاق شلواره. فاق شلوار رو که میخوام بدوزم، حتما درز وسط رو میذارم روی هم دیگه سوزن میزنم. از درز وسط فاق جلو رو میدوزم میرم بالا، از درز وسط بچه‌ها فاق پشت رو میدوزم میرم بالا. این راحت بهترین روشه برای اینکه درز وسط شلوارتون جابجا نشه. بعد از اینکه فاق شلوارتون رو دوختیم، موقع کمر شلوار ما چون کمری رو روی خود کار گذاشتیم محاسبه کردیم، دیگه لازم نیست کمری جدا بدوزیم. فقط کافیه که برگردونیم اون 7 سانت رو و 1-2 سانتش رو میبرم به سمت داخل، دوخت میزنم. کش رو هم به اندازه دور کمرتون یه چند سانت کمتر، حدوداً 10 سانت کمتر بگیرید کافیه. میذارم داخل این غلافی که ایجاد کردم و 2 سر کش رو به هم وصل میکنم و میتونید دوخت رو برید، میتونید هم اصلا دوخت رو نرید. حالا کاری که من انجام میدم اینه که بچه‌ها چون یه رنگ قرمز خوش رنگی توی شلوار من وجود داره، من از یه تیکه از پارچه قرمزی که داشتم میبرم. اندازه این پارچه عرضش 8 سانته که وقتی بچه‌ها من اینو تا بکنم بشه 4 سانت. خب یعنی دوبلش بکنم بشه 4 سانت. 3 سانتش رو بیرون نگه میدارم و 1 سانتش رو میخوام بدوزم به پایین شلوارم. ببینید اول سردوزش کردم و پایین شلوارم رو این نوار قرمز یه رنگ خیلی خوشگل و خاصی به کار من میده. درز این نوار و این شلوار رو میذارم رو هم به این حالت. ببینید دوخت میزنم و میارمش به سمت بیرون. 1 سانت زاپاس دوخت برای قسمت پایینش کافیه. فقط حواستون باشه وقتی یک بار دوختیم برای اینکه این تیکه هی نخواد به چرخه و بازی کنه، یه دوخت رو هم برین. دوخت روتون رو درست از لبه کار به فاصله 1-2 میل روی کار اصلی به این شکل. ببینید 2 تا دور کار این دوخت رو برین که کارتون تنظیر. بسیار شلوار خوشگلیه، بسیار شلوار راحتیه. امیدوارم بدوزین با پارچه‌های خوشگل و نخی تو تابستون بپوشین و لذتشو ببرین.